راحت شدی طلاق تو گرفتی؟ زن دوم بگیر تا بچه تو جمع کنه. چیه؟ مگه بد میگم؟ مامان، من زن دومم گرفتم. خدا مرگم بده. زن دومم گرفتی؟ خب پس مشکلت چیه؟ داداش جان، راستشون نظامیه. نمیخواد از حال مراقبت کنه. قاطعانه به هم نگفته. محیط اونجا برای بچه ها مناسب نیست، به خصوص بچه های همسن حاله. لطفاً مامان، لطفاً قبول کنید دیگه. من کاملا مطمئنم که شما حاله را خیلی خوب تربیت میکنید، خیلی خوب ازش مراقبت میکنید. لطفاً مامان، لطفاً.